27 جون قرار بود جولی به همراه خانواده‌اش با هم جشن بگیرن. برن بیرون و یک شام بی‌نظیر رو تجربه کنن. قبل از اینکه از خونه بزنم بیرون به پدر و مادرش میگه من میرم آشغالا رو بذارم دم در و بعد لباسامو عوض کنم حاضرشیم بریم بیرون. جولی کیسه آشغالا رو بر میداره، از در میزنه بیرون، اما هرگز بر نمیگرده تا اینکه فرداش وقتتون بخیر. به یک ویدیوی دیگه جنایی خوش اومدید. من ریتا هستم و توی این چنل با هم پرونده‌های واقعی جنایی رو بررسی می‌کنیم. اگر محتوای ترو کرایم مورد علاقه شماست، دکمه سابسکرایب رو بزنید و به ویدیوهای قبلی هم حتما سر بزنید. بریم تا همراه با چارلی ببینیم پرونده امروز چی هست. بریم به بهار سال 1983. با یک خانواده‌ای آشنا شیم. پدر و مادری به نام کالین و جنت فولر. این خانواده 2 فرزند داشتن، یک دختر یک پسر. توی بریتانیا زندگی می‌کردن و همیشه آرزوی این رو داشتن که بریم به آمریکا، فضا اونجا بهتره، شادتره و به قول خودمون یه امریکن دریمز همیشه تو ذهنشون بود. و سفر میکنن به تگزاس به امید اینکه هم یه زندگی خیلی جدید رو شروع کنن و همین که آینده بهتری رو بتونن برای بچه‌هاشون رقم بزنن. گفتیم 2 بچه داشتن دیگه. جولی 11 ساله و برادرش لی 13 ساله. خب اونا تازه رسیده بودن تگزاس، به این معنا بود که هنوز فرصت نکرده بودن تا یه جایی رو برای زندگی انتخاب کنن. باید یه چند هفته‌ای توی موتل‌های مختلف اقامت می‌کردن تا حالا یه خونه‌ای بتونن اجاره کنن. یکم از جولی و لی میخوام بیشتر براتون بگم. جولی و لی یه خواهر برادر خیلی صمیمی بودن با هم دیگه. از این خواهر برادرایی که خیلی با هم رفیقن، کمتر پیش میاد بینشون بحث به وجود بیاد. شاید یکی از اصلی ترین دلایلش این بود که اختلاف سنیشون خیلی کم بود، فقط 2 سال با هم فاصله سنی داشتن. جولی خودش دختر خیلی باهوشی بود، توی مدرسه نمره‌های خیلی خوبی میتونست کسب کنه و بسیار خوش سفر بود. بسیار دختر خوش ذوقی بود. تو همون چند روز اول که رسیده بودن تگزاس از همه چیز لذت می برد. برعکس خیلی از کودک‌های دیگه، خیلی از انسان‌های دیگه که وقتی لوکیشنشون رو عوض می‌کنن ممکنه نتونن با محیط اطرافشون ارتباط برقرار کنن، جولی اینجوری نبود. جولی هر تفاوتی که توی آمریکا داشت میدید باعث به وجد اومدنش میشد. خب لهجه انگلیسی داشتن، لهجهشون متفاوت بود با بقیه آدم‌هایی که توی اون شهر و ایالت دارن زندگی میکنن، اما خیلی از این تفاوت لهجه لذت میبرد. با همسن و سالهای خودش توی همون روزای اول دوست شده بود. هر موقع که تایم خالی پیدا میکردن به خانواده‌اش اصرار میکرد که بیایید بریم خیابونا رو بگردیم. دیدن ساختمون‌های مختلف، دیدن محیط اطراف توی یک کشور جدید یکی از خوشحالی‌های جولی بود. یه خصوصیت دیگه ای که داشت، از این دخترایی نبود که حتما باید خانواده‌اش براش تدارکات خیلی آنچنانی ببینن تا خوشحال باشه. از اینایی که حتما خانواده‌اش باید چندین هزار دلار هزینه یه ماشین، لپتاپ، یه دیوایس، یه لباس، یه اسباب بازی بکنن، بلکه بچه‌شون مقداری لبخند روی لبش بیاد. جولی با هر چیز ساده‌ای خوشحال میشد، به راحتی میخندید، به راحتی ابراز شادی میکرد. مثلا وقتی میگم چیزای ساده، مثل تایمایی که میرفتن به فست فودهای مختلف غذا میخوردن، یا وقتایی که میتونست از استخر موتلی که توش اقامت داشتن استفاده کنه. برسیم به 27 جون سال 83. الان چند روزه که این خانواده توی این موتل اقامت دارن و پدر خانواده بالاخره تونسته یک شغلی پیدا کنه، اما هنوز خونه‌ای پیدا نکرده که اینا برن و بقیه اقامتشون رو حالا توی یک خونه اجاره‌ای بگذرونن.
پدر جولی مهندس بود، توی یک شرکت مهندسی هم شغل پیدا میکنه. میگه به مناسبت این که من تونستم شغل پیدا کنم، شام امشب بریم بیرون، بریم به یکی از رستورانای معروف اینجا و پیدا کردن شغل جدید رو دور هم جشن بگیریم. یه خصوصیت اخلاقی دیگه‌ای که جولی داشت این بود که همیشه توی امورات خونه همکاری میکرد با خونوادش. هم جولی هم لی هر دوشون اینطوری بودن. تقسیم وظایف میکردن. مثلا یه بار جولی ظرف‌ها رو میشست، یه بار لی. یه بار جولی آشغال‌ها رو میذاشت دم در، یه بار لی. اون روز هم نوبت جولی بود که آشغال‌ها رو ببره بذاره دم در. قرار میشه قبل از اینکه کامل حاضر شه لباس بیرونش رو بپوشه، اول آشغال‌ها رو ببره بذاره پشت متل. یه جایی بود چند تا سطل آشغال بزرگ وجود داشت که مردم بتونن آشغال‌هاشون رو اونجا بذارن. بره این کار رو انجام بده و بعد بیاد حاضر شه تا برای شام برن بیرون. جولی پا برهنه میره بیرون، آشغال‌ها رو میبره، اما هرگز بر نمیگرده دوباره به داخل متل. چندین دقیقه میگذره و هیچ خبری از جولی نمیشه. مادرش جنت متوجه غیبت جولی شد. خب یه آشغال گذاشتن مگه چقدر میخواد طول بکشه؟ 2 دقیقه، 3 دقیقه، 5 دقیقه. ولی الان دقیقه های بیشتری گذشته بود و جولی هنوز برنگشته بود. خیلی نگران میشه. به بقیه اعضای خانواده، به همسرش، به برادر جولی میگه که خبری از جولی نیست، جولی رو ندیدین. همه از متل میرن بیرون، اطراف رو میگردن، اما اثری از جولی نبود. به سرعت نیروی پلیس رو خبر میکنن. خب چون خارجی بودن، پلیس خیلی سریع میاد وارد این داستان میشه، شروع میکنه به جستجو کردن. اما اینا فقط منتظر نمیمونن که حالا پلیس بتونه تحقیقاتی بکنه. به اطرافیان و بقیه همسایه ها و محلی هایی که اونجا هم حضور داشتن اطلاع میدن، میگن دختر ما گم شده و همه با هم شروع میکنن به گشتن مناطق، به گشتن اون اطراف در انتظار اینکه بتونن جولی رو پیدا کنن. 24 ساعت از این قضیه میگذره و جولی هنوز پیدا نشده. فرداش یه سری کارگر داشتن سر یه ساختمونی کار میکردن نزدیک یه ساحلی که اونجا بود و متوجه میشن یه جسد توی اون ساختمون نیمه کار افتاده. این ساختمون حدوداً 20 کیلومتری متل بود. این خبر خیلی ناراحت کننده بود. خانواده جولی انتظار شنیدن هر چیزی رو داشتن الا اینکه جسد دخترشون پیدا شه. به هر حال چاره‌ای نداشتن. جسد باید تحویل پزشکی قانونی داده میشد تا کالبد چکافی روش انجام بشه و ببینن که چه اتفاقی دقیقاً برای جولی 11 ساله افتاده. بعد از تحقیقات کالبد چکافی میفهمن این دختر مورد آزار و اذیت جنسی قرار گرفته، بهش تجاوز شده، روی بدنش آثار کبودی وجود داشته و همینطور یک اثری روی گردنش بود که نشون میداد علت مرگش به خاطر همون خفگیه. این خیلی خبر بدی برای تگزاس بود. یک خانواده خارجی که اومدن به امید اینکه یک زندگی جدیدی رو شروع کنن و الان باید جسد دخترشون رو تحویل بگیرن. نیروی پلیس تمام زومش رو میذاره تا این پرونده رو بتونه حل کنه. با همه توی اون اطراف متل بازجویی میکنن، صحبت میکنن، حتی چند نفر رو به عنوان مظنون دستگیر میکنن، اما در نهایت اونها شخص درستی نبودن. اونها این قتل مرتکب نشده بودن و فرسنگ‌ها با این کیس فاصله داشتن. متاسفانه بعد از این همه تحقیق پلیس نتونست هیچ مظنونی شناسایی کنه. اون صحنه‌ای هم که جسد جولی رو پیدا کرده بودن بسیار صحنه تمیزی بود از نظر آثاری که ممکنه قاتل به جا بذاره. مشخص بود قتل رو جای دیگه‌ای انجام داده. خب 100% جولی رو از پشت در متل دزدیده، برده جای دیگه‌ای، تجاوز رو انجام داده، خفش کرده و بعد جسدش رو اومده انداخته توی اون ساختمون نیمه کاره. صحنه جرم خالی از هر گونه مدرکی بود. پس پلیس از طریق صحنه جرم هم هیچ مدرکی نداشت. فقط یک جسد داشت که هویتش رو میدونست و میدونست چه بلایی سرش اومد. سوای نیروهای پلیس، مردم اون اهالی هم خیلی ناراحت بودن که چنین اتفاقی افتاده. یک خانواده خارجی اومدن و با همچین حادثه‌ای، با همچین فاجعه‌ای روبرو شدن. برای همین واسه اینکه حسن نیتشون رو ثابت کنن، واسه اینکه بتونن کمی از درد و غم این خانواده رو کم کنن،
مدام میرفتن به این خانواده سر میزدن، مدام براشون غذا میبردن، سعی میکردن هدیه‌های مختلف ببرن، اما حال مادر و پدر جولی خیلی بدتر از اون چیزی بود که حتی بتونن این همسایه ها رو قبول کنن یا ازشون تشکر کنن. مادر و پدر جولی به معنای واقعی ویرون شده بودن. برادرش لی که گفتیم 13 سالش بود و فقط 2 سال اختلاف سنی داشت با جولی، حال بهتری از خانواده‌اش نداشت. تمام مدت گریه می‌کرد و افتاده بود روی یه دور سرزنش کردن خودش که من نباید میذاشتم خواهرم آشغال‌ها رو ببره دم در. من باید اون روز حداقل جولی رو همراهی می‌کردم. چند ماه از قتل جولی میگذره، نیروهای پلیس کوچکترین مدرکی نتونسته بودن پیدا کنن در رابطه با اینکه چه کسی این قتل وحشیانه رو برای یک کودک 11 ساله انجام داده. و خب دیگه حالا وقتش جسد جولی رو به خاک بسپارن. جسد رو میبرن توی یک آرامگاه محلی خاک میکنن و خانوادش برمیگردن به انگلستان. رویای آمریکاییشون تبدیل شده بود به کابوس آمریکایی. 2 ماه بعد از اینکه این خانواده برگشته بودن به انگلستان، یک آقای 40 ساله‌ای به یه چیزی اعتراف میکنه. این آقا مست بود. توی مستیش میگه که من یکی رو کشتم. وقتی که ازش میپرسن تو چه کسی رو به قتل رسوندی، میگه همون دختره که چند ماه پیش خارجی بود، جسدش رو توی یه خونه خرابه پیدا کردید. اون کار من بوده، من اون رو به قتل رسوندم. میبرنش به ایستگاه پلیس، شروع میکنن ازش بیشتر بازجویی کردن، اما وقتی که حالش بهتر میشه، مستیش میپره، میگه من توی عالم مستی این حرف رو زدم و من این کار رو نکردم، من قاتل نیستم. نیروهای پلیس حرفشو باور نمیکنن، فکر میکنن که حالا که هوشیار شده داره از زیر کاری که کرده در میره. برای همین شروع میکنن بیشتر بررسی کردن، اما متوجه میشن اون بازه زمانی که قتل اتفاق افتاده این آدم خیلی فاصله داشته با اون لوکیشن و اصلا شاهد داشته توی لوکیشن ها و مکان های دیگه ای بوده. این آقا به خاطر اینکه دروغ گفته بود به پلیس و وقت و انرژی نیروی پلیس را هدر داده بود، یک مقدار جریمه مالی میشه، اما آزاد میشه چون خب اون قاتل نبود. قبل از اینکه جولی رو به خاک بسپارن، دی ان ای مهاجم رو تونسته بودن از روی بدنش کالکت کنن به امید اینکه حالا شاید بعدها به یه دردی بخوره. البته این دی ان ای رو همون موقع به پایگاه اف بی آی هم داده بودن، اما فایده ای نداشت. خب کیس یک مقدار قدیمیه دیگه، ما میدونیم نیروی پلیس توی اون زمان یک دیتابیس درست حسابی نداره برای پیدا کردن دقیق دی ان ای افراد. پرونده جولی سالها حل نشده باقی میمونه. ما میخوایم یک جامپ 35 ساله کنیم و برسیم به سال 2018. الان دیتابیس پلیس خیلی قوی شده، سیستم ها همه پیشرفته شده، با چند تا کلیک و چند دقیقه یا چند ساعت صبر کردن یک عالمه اطلاعات جدید میتونه در اختیار پلیس قرار بگیره. و نیروی پلیس تصمیم گرفته بود کیس هایی که قبلا سرد شده بود رو دوباره مورد بررسی قرار بده به امید اینکه از طریق دی ان ای شاید الان بتونن قاتل یا قاتلین رو پیدا کنن. خب کیس جولی هم اون زمان چون یه خارجی بود و خیلی سر صدا کرده بود قتلش و کودک هم بود، جزو اولویت ها بود توی پرونده های حل نشده. دی ان ای که پیدا شده بود روی بدن جولی رو وارد دیتابیس میکنن، اما متاسفانه هیچ شخصی مطابقت نداشت. خب دی ان ای که نمیتونه نادرست باشه، پس فقط و فقط یک دلیل داره دیگه، اون همین که قاتل توی زندگی شخصیش انقدر محتاطانه عمل کرده که حتی برای یه تیکت پارکینگ هم دستگیر نشده که اسمش توی دیتابیس پلیس ثبت بشه. چند ماه دیگه باز بیایم جلو. کاراگاهی که کیس جولی رو دوباره باز کرده بود تا روش تحقیق کنه، بعد از اینکه میبینه از طریق دیتابیس دی ان ای به شخص قاتل دسترسی پیدا نکرده، میگه خیلی خب پس بیاید یه کار دیگه بکنیم. این اطلاعات و دی ان ای رو میدیم به پایگاه داده های ژنتیکی تا ببینیم آیا بستگانی داره این آدم و از طریق بستگان و آشنایان و اطرافیان بتونیم بهش دسترسی پیدا کنیم. خب جواب هم میگیرن، میبینن اسم یک آدمی در میاد که این آدم احتمال خیلی زیاد یک ریلیتیوی بوده با شخص قاتل.
اما این پروسه‌ای نبودش که در عرض چند ماه انجام شه. یعنی ما الان رسیدیم از سال 2018 به سال 2020، حدوداً 2 سال طول کشیده بود. با این آدم تماس میگیرن و بهش میگن که همچین داستانیه، تو با یکی از آدم‌هایی که 35 سال پیش یک قتلی انجام داده و ما نمیدونیم که یک همخونی داری، شماها با هم فامیلید، از بستگانته و باید بیای به اداره پلیس تا بیشتر به ما کمک کنی در رابطه با حل شدن این پرونده. این آدم میره به اداره پلیس و بعد از چند ساعت صحبت کردن باهاشون میگه من فقط و فقط به یک نفر خیلی مشکوکم، میتونم اون رو بگم، چون کلنم من خیلی اینجا فامیلی ندارم. یک نفر هستش و اسمش جیمز مکنیکولز هست. جیمز یک آقای متأهلی بود که همسر و چند تا فرزند هم داشت و متاسفانه 16 سال پیش، یعنی سال 2004، در سن 52 سالگی به مرگ طبیعی از دنیا رفته بود. خب این خیلی بد بود، اما نیروی پلیس از طرفی دلش میخواست مطمئن شه که آیا واقعا جیمز کسی بوده که جولی رو به قتل رسونده. وقتی که بیشتر تحقیق میکنن میفهمن توی اون سالها جیمز یه خونه ای داشته که اتفاقا خونش دقیقا نزدیک همون متلی بوده که این خانواده اقامت داشتن. وقتی میگم نزدیک یعنی خیلی نزدیک، یعنی فقط و فقط چند دقیقه راه داشته تا اون متل. پس به راحتی میتونسته بیاد جولی رو بدزده، قتلش رو انجام بده، تجاوزش رو انجام بده و حتی خونوادش هم از این غیبتش مطلع نشن. یه چیز دیگه هم میفهمن این آدم قبلا یه بار به خاطر اقدام به تجاوز و یک بار هم به خاطر یک دزدی کوچیک سابقه کیفری داشته، اما بعدها که دیتابیس اومده و تمام اطلاعات مجرمین رو وارد سیستم پلیس میکردن، اسم این آدم رو وارد نکرده بودن. با خانواده جولی تماس میگیرن، بهش میگن که ما یک پیشرفتی توی این کیس داشتیم. الان دیگه خانواده جولی، یعنی مادر و پدرش، سنشون خیلی زیاد شده، خیلی پیر شدن و سعی کردن یه جوری اون اتفاق تلخ رو پشت سر بذارن. ولی توی یه مصاحبه‌ای میگفت من نمیدونم باید خوشحال باشم از اینکه قاتل پیدا شده، قاتل خواهرم پیدا شده، یا باید ناراحت باشم. خب از یه طرف خوشحالم که بالاخره بعد از این همه سال توسط تک و دی ان ای این پرونده حل شد. حداقل فهمیدیم شخص قاتل خودش هم مرده، حداقل فهمیدیم شخص قاتل کی بوده. از طرفی ناراحتم به خاطر اینکه فایده ای نداره. حالا قاتل پیدا شده، این مسائل خواهر من رو به ما بر نمیگردونه و ما از اون موقع به این ور زندگیمون خیلی تغییراتی پیدا کرد، همه چیمون عوض شد. اما در ادامه میگه یک خوشحالی دیگه هم دارم، اونم این که این قاتل مرده، چون واقعا نمیدونم اگر پدر و مادر من مجبور بودن توی یک دادگاهی بیان و با قاتل دخترشون، با قاتل خواهرم روبرو بشن، چه بلایی سرشون میومد. آیا تحمل این رو داشتن؟ زخمی که 35 سال روشو پوشوندن و سعی کردن که التیام ببخشه الان دوباره باز شه؟ میگه فکر میکنم خانواده من واقعا تحمل اینو نداشتن بتونن با این آدم از نزدیک روبروشن. همون کارگاهی که داشت روی این پرونده کار میکرد توی یک گزارشی میگه من خیلی ناراحتم که این آدم قاتل، این آدم مجرم مرده. کاش زنده بود، کاش بودش و براش دادگاه برقرار میکردیم، میومد توی دادگاه و وای میساد، خجالت میکشید، جوابگو بود. دونستن این که این آدم جنایتش رو انجام داده و خیلی راحت بعد از این اتفاق زندگیشو کرده، کنار زنش، کنار بچه‌هاش، توی جامعه دوستاش بوده و انگار نه انگار همه چیز خیلی اوکی، در حالی که اونور یه خانواده‌ای داغدار شدن به خاطر از دست دادن دختر عزیزشون. این خیلی ناراحت کننده است و عادلانه نیست. پرونده امروز به پایان رسید. پرونده‌ای بود که به کمک دی ان ای، پیشرفت علم و همینطور شجره‌نامه ژنتیکی تونست حل شه. اگر که این چیزها نبود احتمالاً خانواده جولی هرگز اسمی از قاتل بچهشون نمیشنیدن. درسته که لی برادر جولی گفتش که خانواده من آمادگی رویارویی با این قاتل رو نداشتن، اما
فکر میکنم تا حد زیادی برای خانواده‌اش یک آرامش خاطری به وجود اومده که حداقل فهمیدن چه کسی بچهشون رو به قتل رسونده. و اما چیزی که من داشتم بهش فکر میکردم، بیچاره خانواده جیمز از همه جا بیخبر، الان در حالی که چندین سال پدرشون، همسرش از دنیا رفته، میشنون که یک شخص متجاوز و قاتل بوده. خب طبیعتاً یه تبعاتی برای خانواده‌اش داشته این موضوع. از جامعه طرد شدن، توی دایره دوستاشون خیلی مورد تحقیر قرار میگیرن، کلا دایره دوستاشون کوچیک میشه. این مسائل هست. یک مردی که 35 سال پیش قتل انجام داده، راحت زندگیشو کرده، خودش افتاده مرده و حالا تبعاتش رو 2 تا خانواده دیگه باید داشته باشن. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. خیلی دلم میخواد نظر شما رو در رابطه با این پرونده بدونم. جزو پرونده هایی بود که وقتی به نحوه اتفاق افتادن قتل نگاه میکنم میبینم، یعنی مثلا اگر واقعا 5 دقیقه دیر و زود جولی آشغالا رو میبرد میذاشت دم در، یا اگر که به جای بردن آشغال ها دم در یک تصمیم دیگه ای میگرفت، شاید کل داستان برای این خانواده تغییر میکرد. نظر شما چیه؟ برای من کامنت بذارید. من مشتاقانه تمام کامنت هاتون رو میخونم. اگر فراموش کردید این ویدیو رو لایک کنید. لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه. و البته چارلی رو، چون من خوشحال باشم چارلی هم خوشحاله. اگر که فراموش کردید سابسکرایب کنید و پرونده های جنایی رو دوست دارید، دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب تا جمعمون هر روز بزرگ و بزرگتر شه. اون زنگوله کنارش رو هم بزنید تا وقتی من ویدیو جدید میذارم نوتیفیکیشن بیاد بهتون اطلاع بده. مراقب خودتون باشید. امیدوارم سر حال و قبراق توی پرونده های بعدی ببینمتون.